خب بسم الله الرحمن الرحیم و بهی نستعین. الحمد لله رب العالمین. الصلاة و السلام علی خیر خلق ابی القاسم محمد. اللهم صل علی محمد و آله الطیبین الطاهرین المعصومین و لعنة الله علی اعدائهم اجمعین الان الی قیام یوم الدین. ما به حول و قوه الهی قصد داریم که در باب اعتقادات حقی الهیه، اعتقادات صحیحه، بحث هایی رو داشته باشیم و این بحث ها نشون میدیم که انشاءالله خداوند تبارک و تعالی توفیق عنایت کنه که تمام مسائلی که مربوط به اعتقادات حق است همه در قرآن به وجه بسیار عالی آمده و قرآن کافی است برای اینکه بتوانیم ما با قرآن و روایات که خداوند این دوتا رو در دسترس ما قرار داده هر سوالی که در اعتقادات شما داشته باشید جواب بدیم. اگر یه سوالی نتونیم جواب بدیم مال علم کم ماست نسبت به قرآن. در صورت اثبات خواهد شد که اثبات وجود خدا در قرآن آمده به طرق مختلف. دیگه من کتاب هایی در این زمین نوشتم، اینا رو میخونم، هم اینا رو شرح میدم انشاءالله با امید خدا. خب یکی از مطالب اینجا اینه که برای فهم و درک عقاید حقه توحیدیه باید از طریق عقل محض استفاده کرد. این مطلب مشهوره و مراجعه به قرآن و برای فهم عقاید توحیدیه مثل اثبات وجود خدا، اثبات صفات خدا، اینا میگن این درست نیست، میگن که یک عقیده است باطل، عقیده باطله، عقیده کاذبه، ولی به حسرت مشهور هم هست، خیلی مشهوره. متاسفانه بعضی از افرادی که معتقدن مؤمنن اونا هم اینو میگن که مثلا دور پیش میاد. البته ما الان نمیخوایم دورشو بگیم اینا چی میگن، اینا رو جوابش نمیدیم، ولی ما معتقدیم این مطلب یه حرف غلطه، یه غلط محضه، بلکه باید گفت محض غلطه و هیچ حرف صحیحی در این جمله نیست. یک گزاره باطل، یک قضیه باطله است که ما اگه میخوایم خدا رو اثبات کنیم به قرآن حق نداریم رجوع کنیم. چرا؟ چون اگه ما به قرآن بیایم رجوع کنیم دور پیش میاد. هنوز قرآن ثابت نشده که وجود داره، هنوز خدا وجود داره تا بیایم به کلامش رجوع کنیم. چیزایی الان من میخندم چون چیزایی رو اطلاع دارم ازش. خب الان شنونده یا بیننده محترم ممکنه بیش خوش بگه خب آقا واقعا خب وقتی خدا اثبات نشده چجور میخوایم به کلام خدا استدلال کنیم؟ اولا این کلام که قطعا کلام خداست. مثلا یک کسی من ندیدیمش، خود آقای نویسنده کتاب ندیدیم، کتاب یا آقای نوشته توی فرانسه، هم کتاب میخونیم میفهمیم هر کی اینو نوشته وارد بوده، شیمیدان بوده. یا آقا کجا فهمیدی؟ خود کتاب معلومه، کسی شیمیدانه این کتاب میخونه میفهمی شیمیدان وارد بوده. بعد میبینی خیلی دقت‌های زیاد به کار می‌بره، خیلی ملا بوده. اگه یه آدم مولا این کتاب بخونه میفهمی که بابا این در حد فوق لیسانس یا در حد دکترا چی بلد بوده اینا رو نوشته. قرآن کلام خداست. اون میخونی کتابو میفهمی کسی که این کتابو نوشته فقط خدا بوده. بشر 1400 سال از دینی که اسلام گذاشته هنوز این جملات رو بعضیا تحلیل نمیتونن بکنن این جملات رو. حالا ما شرحی میدیم مختصر معلوم بشه که ببینیم چه خطاهایی در این گفتار هست. این مطلب که غلطه، ما برای اثبات وجود خدا به قرآن نمیتونیم رجوع کنیم. برای فهم مطالب شیمی نمیتونیم به کتاب شیمی که ما نمیدونیم اون نویسندهش وجود داره یا وجود نداره. این کتاب که هست نویسنده هم داره دیگه. حالا این نویسنده چقدر علم داشته اخوندن خود کتاب معلوم میشه دیگه. دنبال چی هستی؟ همه جا همینطوره. حالا به هر صورت خداوند متعال و رسول خاتم و ائمه اطهار بهترین افرادی هستند که میتوان از آنها عقاید حق را با ادله عقلیه دریافت نمود. خب شما الان میخوام برید عقاید حق یاد بگیرید، میخوام ببینید اصلا هر
قضایای صحیحه، قضایای صادقه، قضایای حقه کجاست؟ میخوام این گزاره، حالا الان میگن گزاره های صحیح کجاست؟ اینو میخوام بفهمیم دیگه. خب کجا بریم؟ الان میخوام الله موجودون، الله موجود است، این گزاره درسته یا الله معدومون این درسته؟ خب به کی رجوع کنیم؟ شما میگی به کی رجوع کنیم؟ به هیچ کی رجوع نکنیم، به خودمون رجوع کنیم. خب اینم باز به خودمون رجوع کنیم. خودمون علم کامل داریم، ممکنه خطا بکنیم. یا آقا میخواد ریاضی یاد بگیره، چیکار میکنه؟ میگه برم پیش یه ریاضیدان. خب از کجا بفهمه ریاضیدان ها کدومشون خوبن یا بدن؟ به هر صورت بره. میگه خب بعد اقرب میگه که برم یه ریاضیدان خوب پیش بیارم، هر چی ریاضیدان بالاتر و بهتر باشه من بهتر میدونم. این مرد میره بالاتر، این میخواد بره اون بالاتر. یا چرا از این برای ریاضی بهتر شدن ریاضی میری پیش استاد بهتر، پیش استاد بهتر، بهتر و بهتر، بهتر و بهتر. یا آقا اینا خب خطاهاشون کمتره، هر چی بهتر استاد بالاتر باشه، بیشتر کار کرده باشه، خطاش کمتره. و اگه خطای یه استادی 10% باشه، این استاد بهتره برای یاد گرفتن ریاضی پیشش، یا یه استادی خطاش 5% باشه، میگه خب خطاش 5%. اگه یک استادی هیچ خطا نداشته باشه یا ادعا کنه هیچ خطایی ندارم، اون چی؟ نباید بریم حرف اونم گوش کنیم؟ بریم گوش کنیم. پیغمبر خدا اومدن ادعا کرد من معصومم، هیچ حرف خطایی در دین نمیزنم، از طرف خدا اومدم، خدا هم معصومه. حالا حرفشو گوش کنیم. الان ما مثلا پیش خدا و پیغمبر بریم، بلد نیستم میگم آقا شما اثبات وجود رو، میگم من پیغمبرم، عقلم به این حرفا نمیرسه. میگم خب شما از طرف خدا اومدی و خدا رو میگه عالم به همه چیزه، یه استدلال عقلی واسه میگه نه من استدلال عقلی محض خدا بلد نیست. نعوذ بالله. مسخره تر از این حرفم وجود داره اصلا بگذار. ما یک جلسه خاصی میگذاریم برای اینکه روشن بشه اصلا این حرفا باطله. این حرفا چی هستن؟ مسخره تر از این نیست. کسی بگه من پیغمبرم، میام برم پیش پیغمبر دور میشه. یعنی چی دور میشه؟ خب پیش ارسطو هم بری دور میشه. ارسطو از کجا معلوم که درست بگه؟ ارسطو خودش ادعای اسمت نداشته، ابن سینا خودش ادعای اسمت نداشته، مولای شیرازی صاحب اسفار اینم ادعای اسفار نداشته، مولای سبزواری صاحب منظومه اینم ادعای اسمت نداشته. شما پیش اینا میرید، پیش کسی که ادعای اسمت داشته نمیرید، میگید اگه برم دور میشه. میخوام بگم آقا شما وجود خودت ثابت کن. وجود دارم من دیگه، این که دیدنی میخواد. خب وجود تاریخ حرفاش من از کجا بدونم حرفاش درسته؟ از کجا بدونی حرفای مولای شیرازی درسته؟ از کجا میدونی حرفای مولای سبزواری درسته؟ از کجا میدونی ابن سینا میگه آقا خب کتاباشو میخونم میفهمم. خب برم کتاباشو بخون بفهم. اینم کتابای قرآن رو اینا استدلال داشتن، اینا دلیل داشتن، اینا قرآن به همه گفته قل هاتو برهانکم، خودش برهان نیاورده. کل قرآن ما در یک جلسه ثابت خواهیم کرد. کل قضیه صحیحه فهیه برهان. هر قضیه صحیح برهانه، اصلا صحیح برهانه، توش حد وسطه. حالا اثبات این مطلب خواهیم کرد از نظر منطق سوری، برای اینکه منطق سوری اشکالات زیاد و اساسی و بنیادی داره. علی ای حال خداوند متعال و رسول خاتم و ائمه طاهرین بهترین افرادی هستند که میتوان از آنها عقاید حق را با ادله عقلیه دریافتن بود. ما عملا کثیری از عقاید حقی توحیدیه را از راه آیات قرآنیه در این نوشتار ثابت خواهیم نمود و معلوم خواهد شد که نه اینکه دوری در کار نیست، بلکه بهترین راه، بلکه باید گفت راه منحصر به فرد در درک عقاید حقه از طریق قواعد عقلیه محضه صحیحه خود قرآن کریم است و آیات صحیحه و روایات صحیحه اهل بیت اسمت و طهارت. خب معلومه دیگه. خدا ما بریم حالا ببینیم عملا بررسی کنیم. اولین سوال در مورد عقاید حقه چی آقا؟ اولین سوال در مورد عقاید حقه اینه چرا خدا وجود دارد؟ این سوالی است. خب جواب قرآن اینه چون ان الله علی کل شیء قدیر. این چون شما رو بردیم از این جمله ان الله علی کل شیء قدیر یک قضیه است که برهان این میتونه باشه. چطوری میتونه این برهان باشه؟ این جواب قرآنی یک جواب کامل است و ما آن را در این کتاب شرح میدیم. استدلال رو نگاه کن. الله قدیر علی کل شیء است، قدیر علی کل شیء موجود است، پس الله موجود است. خب این یک قیاس شکل اول قیاس منطقی است
دلیلی که شکل اول قیاس منطقی است چیه؟ دلیلش اینه که ما موضوع نتیجه رو بردیم گوشیم موضوع مقدمه 1 که بهش میگیم صغرا و محمول نتیجه رو گوشیم محمول مقدمه 2 که بهش میگیم محمول کبرا و دارای تمام شرایط انتاجیه هم هست، یعنی دارای موجب بودن صغراست، صغرا است آخرش، دارای کلیت کبراست که کلا میگه هر قدیر علی کل شیء موجود است. خب حالا ما میخوایم اینو ببینیم که استدلالش درسته، بله که درسته. حالا میگیم روش نوشتن استدلال هم بعدن چیست. خب حالا اول که ببینیم که مراد از لفظ الله چیه. این استدلال که روشنه، الله قدیر علی کل شیء است، هر قدیر علی کل شیء موجود است، فالله موجود. خب حالا میریم سراغ الله. مراد از الله چیه؟ ما وقتی میگیم الله موجودون، این مراد از لفظ الله الف و لام و ه که نیست. نمیخوام بگیم آقا ما میخوایم وجود الف لام ه بین لفظ الله، لفظ الله میشنویم که وجود داره که معنا واسش در نظر گرفتیم. میپرسیم از قرآن که مراد شما از الله چیست؟ قرآن تصریحا میفرماید الله قادر علی کل شیء. محمول، وقتی محمول رو به یک موضوعی نسبت بدیم، این در حقیقت تعریف موضوع رو داره میکنه. حتما هم لازم نیست جنس و فصل و اینا باشه، حتی با یه فصل تنها ما بعضی مناطق نوشتن، حتی اونا هم ننوشته باشه، حالا ما تابع اونای مقلد اونایی. یه محمول میتونه تعریف کنه، مشخص کنه، روشن کنه یک موضوع رو. مثل همینجا آقا الله چیست؟ اولا اللهی که شما میخواید ثابت کنید که وجود داره وجود نداره چیست؟ الله قادر علی کل شیء. خب حالا قادر علی کل شیء پس میتونی جای الله بذاری. الله موجود است. حالا استدلال هم نمیخواد بنویسی، به جاش کلمه الله موجود است به جاش کلمه قادر علی کل شیء بذار. قضیه الله موجود است به صورت این قضیه در میاد قادر علی کل شیء موجود است. خب این جمله بدیهی اولیه عقلیه محض است. چرا بدیهی است؟ چرا بدیهی است؟ استدلال نمیخواد، لا یحتاج الی استدلال. چرا بدیهی اولیه است؟ چون که این اگر ما این جمله رو حساب کنیم حتی یه واسطه کوچیک، حالا استدلال نمیخواد چی؟ هیچ نوع واسطه ای نمیخواد. مثلا میگیم الان میگیم برف سفید است، برف سفید است، استدلال نمیخواد، ولی این اتحاد برف با سفید در خارج، یعنی متحد بودن، یعنی واحد بودن، قضیه حملیه بیانگر وحدت بین موضوع و محمول، یا در مصداق یا در مصداق و مفهوم. این که میگیم برف سفید است یعنی میخوام بگیم در خارج یه چیز وجود داره که هم بهش میشه برف بگی هم بهش میشه سفید بگی. خب این برف سفید است، این نیاز به یه حس داره، استدلال نیست، حس. چشمشون بندازیم وحدت رو در خارج ببینیم بعد بگیم، نیاز به واسطه داره. ولی در جمله قادر علی کل شیء موجود است ما نیاز به این مسئله هم نداریم که مثلا ما یک واسطه‌ای مثل حس داشته باشیم، مثل واسطه‌ای مثل مثلا چشم داشته باشیم، واسطه‌ای مثل گوش داشته باشیم، سمع داشته باشیم، واسطه‌ای مثل ذائقه داشته باشیم. نه، واسطه حتی وجدان هم نمیخواد. من غمگینم، از کجا فهمیدی غمگینی؟ وحدت بین من و بین غمگینی یه وحدت وجود داره. این که میخوای بگیم من غمگینم یعنی آقا یه مصداق واحد داره، یه منی وجود داره در این حال که منه الان لحظه غمگینه. این باید واسطگی داشته، یعنی ما احساس کنیم در درون. ولی قادر علی کل شیء موجود است یه قضیه بدیهی است، لا یحتاج الی استدلال، که حالا معلوم میشه یه علامتش هم میگیم. و لا یحتاج الی واسطه من البشر، اصلا به هیچ واسطه ای نیاز نداره، هیچ واسطه ای نیاز نداره. شما نگاه کن، میگیم الله موجودون، چه واسطه میخواد؟ صرف تصور موضوع، صرف تصور محمول، صرف تصور نسبت بینهما کافی است که عقل حکم به صحت قضیه بکنه. حالا اینو شرح بیشترم خواهیم داد. از اون طرف نه، اگه بخوایم این جمله رو ردش کنیم بلافاصله تناقض به وجود میاد. این از مشخصات بدیهیات اولیه عقلیه محض است. یعنی میگه نفیش کن، بگو الله قادر علی کل شیء موجود نیست. خب قادر علی کل شیء موجود نیست یعنی چی؟ میگه آقا من قادر علی کل شیء موجود نمیدونم. اینه این تو دیوونه ای؟ معنی قادر علی کل شیء میدونی چی میگه؟ وجود نداره. میگه اگه وجود نداره پس قادر علی کل چرا اسمش گذاشتی؟ ببین قادر علی کل شیء مفهوم داره،
یعنی بر انجام هر کاری تواناست. و تو میگی وجود نداره. خب اگه وجود نداره بر توانایی چی داره؟ بگی قادر علی کل شیء وجود دارد، این اصلا هیچ زمانی نمیشه نفی وجود ازش کرد. هیچ زمانی نفی وجود از قادر علی کل شیء نمیشه کرد. دلیلش روشنه، یعنی فقط کافی عقل بفهمه و نفیش کن. نفیش کنی تناقض وجود میاد. قادر علی کل شیء موجود نیست. یا قادر علی کل یه شیء هست تو جهان خارج که قادر علی کل شیء ولی در اینا وجود نداره. دیوونه‌ای، آدم دیوونه‌ای حرفا رو میزنه. قادر علی کل شیء نمیشه وجود نداشته باشه که. الله موجودون یعنی قادر علی کل شیء موجودون. این جمله بدیهی اولیه عقلیه محض است. لا یحتاج الی دلیل ولا یحتاج الی واسطه من وسائل مثل البصر، مثل الابصار، مثل نمیدونم رویا. هیچی نیاز نداره، هیچی نیاز نداره، هیچ. اینا بهش میگن قضیه اولیه عقلی. چراش میگن؟ خب برای اینکه عقل همین که نگاه میکنه درک میکنه کافیست. چرا میگن بدیهیه اولیه عقل محضه؟ چون اصلا هیچ استدلال دیگه براش نیاز نیست. خب خداوند تبارک و تعالی در قرآن یک همچه معرفی کرده خدا رو. الله قادر علی کل شیء در تمام ادیان این معرفی رو کرده. منتها بشر، هر کسی که قلبش گناهکار نباشه اینا رو درک میکنه. کور شدن نمیتونن ببینن. ببین آقا الان این جمله رو میخوام ثابت کنیم. الله خدا در قرآن میگه اف الله شک. حالا فاطر السماوات هم میگه اف الله شک. این سوال استفهام انکاری است. یعنی لیس فی الله شک. فی الله یعنی فی وجود الله، فی صفات الله، فی صفات ثبوتیه، حالا فی صفات الکمالیه. نه شکی اصلا وجود نداره. صحت این قضایای اولیه بدیهیه عقلیه محض هستند و نیازی به هیچ نوع استدلال ندارن. شرح این مطالب بیشترش در بعد خواهد آمد. حالا اجمالا اینو نگاه کن. اساسا مراد از لفظ الله همون قدیر بر هر شیء است و این یک سوال این است: چرا قادر علی کل شیء موجود؟ جواب: زیرا این جمله به قضیه یک جمله بدیهی ضروری است. چرا این جمله قادر علی کل شیء موجود است؟ یک جمله بدیهی و ضروری است چون هیچ نیازی به استدلال نداره. خب کل قضیه بدیهیه، کل قضیه ضروریه، قضیه لا تحتاج الی استدلال، لا تحتاج الی برهان نیاز نداره. چرا این جمله هیچ نیازی به استدلال نداره؟ چرا جمله قادر علی کل شیء موجود است هیچ نیازی به استدلال ندارد؟ جواب: زیرا اگر عقل مفهوم این قضیه را درک کند، یعنی بفهمد اولا قادر علی کل شیء یعنی چه، ثانیاً درک کند موجود یعنی چه، که اینا بداهت عرفیه دارن. ما در رساله دیگه‌ای اون رو اثبات کردیم. این بداهت عرفیه نه بداهت علمیه. میتونیم تعریف کنیم ولی بداهت عرفیه داره. همین درک و تصور صحیح کافی است که عقل حکم کند که این قضیه صحیح است. قادر علی کل شیء یعنی توانا بر هر چیزی. مفهومی است که همین که عقل آن را درک کند، آن را تصور کند، حکم به موجودیت واقعی آن می‌نماید. زیرا در نظر عقل قادر علی کل شیء حتما و واقعا وجود دارد. خوب دقت کنید. اگر کسی بگوید قادر علی کل شیء موجود نیست، بدون تردید او درک نمی کند که مفهوم قادر علی کل شیء چیست، یا یک دیوانه است. زیرا اگر قادر علی کل شیء معدوم باشد و موجود نباشد، دیگر نمیتوان آن شیء معدوم را قادر نامید، چه برسد که بخوایم آن را قادر علی کل شیء بنامیم. خوب دقت کن. ببین آقا، یا قادر علی کل شیء موجود است، یا من قبول ندارم، من معتقدم که قادر علی کل شیء موجود نیست. یا قادر علی کل شیء موجود نیست، پس چرا شما معنی قادر علی کل شیء میاری؟ پس قادر نیستش که. اونی که در نظر گرفتی میگی نیست، قادر نیست. اگه چیزی که وجود نداره چجوری تو قادر باشه؟ چجوری قادر؟ حالا قادر علی کل شیء مال امروز اینجوریه. دیروز این جمله قادر علی کل شیء موجود است، دیروز هم بدیهی اولیه عقلیه محض بوده. لا تحتاج الی دلیل، لا یحتاج الی واسطه. دیروز هم عقل به تنهایی درک میکرد. عقل محض یعنی عقل تنهایی درک میکنه این رو. دیروز هم صحت این قضیه ثابت بوده. یه هفته پیش هم صحتش ثابت بوده. مثلا اگه ما 10 سال پیش میگفتیم
قادر علی کل شیء موجود است، کی میتونه نفیش کنه؟ نفیش تناقضه. ببین قضایای اولیه محضه، قضایای بدیهی اولیه عقلیه محضه، قضایایی هستن که نفی اونها مساوی است با تناقض. هر کدومشون رو بگید. حالا ما میایم در ریاضیات هم بررسی میکنیم، در ریاضیات هم اتفاق میفته. این میگه مثلا ما معتقدیم قادر علی کل شیء موجود نیست. خب این تناقضه. نفی قادر علی کل شیء قضیه اولیه بدیهی عقل است، صحیح هم است. تمام قضایای اولیه عقلیه محضه حتما صحیحن، حتما حقن، چون نفی اونها موجب تناقضه. نفیشون بلافاصله موجب تناقضه. اینا حتما اولیه بدیهی اولیه عقلیه محضه اولا صحیحه، یعنی ثانیاً ازلیاً، یعنی همیشه این قضایا درست بودن. هیچ موقع این قضایا یعنی در هیچ زمانی تصور نمیشه که این قضایا رو بتونیم نیست بگیم بهش. مثلا بگیم 20 سال پیش قادر علی کل شیء، اگه میگفتیم قادر علی کل شیء موجود نیست، این قضیه درست بوده 20 سال پیش. خب قادر علی کل شیء موجود است، 20 سال پیش هم درست بوده، 30 سال پیش هم درست بوده، 30 میلیون سال پیش هم درست بوده، 30,000 میلیون سال پیش هم درست بوده، 30 میلیارد سال پیش هم درست بوده. مثلا در هر زمانی از زمانهای ماضی در نظر بگیریم، این قضیه نفیش عقل قبول نمیکنه، چون در هر زمانی نفیش وجود تناقضه. پس ازلیاً، ابدیاً، تمام قضایای بدیهی اولیه عقلیه محضه ابدیاً، یعنی فردا این قضیه قادر علی کل شیء موجود است، بدیهی اولیه عقلیه محضه صحیح صادقه است، امکان نداره نفیش کنید. چرا؟ نفیش تناقض پیش میاد. پس فردا چی؟ یه هفته بعد چی؟ یه هفته بعد اگه قادر علی کل شیء موجود است، این یه قضیه صحیح است و نمیشه نفی وجود ازش کرد. 2 هفته بعد، 1 ماه بعد، 1 سال بعد، 10 سال بعد، 10,000 سال بعد، 10 میلیون سال بعد، 10 میلیارد سال بعد، هر زمانی از زمانهای آینده رو شما تصور بکنید، امکان نداره که شما بتونید نفی رو به این جمله نسبت بدید. یعنی بگید قادر علی کل شیء موجود است، جمله غلطه و نقیضش یعنی قادر علی کل شیء موجود نیست درسته. قضیه هیچ وقت درست نیست، قضیه نفیش، برای اینکه تناقض توش. اگه طرف میگه قادر، چیزی که قادر علی کل شیء است، اون شیء موجود نیست. چیزی که نیست که نمیشه بهش بگی قادر علی کل شیء. آخرین مسئله اینه که کسی میگه آقا این تو ذهن ماست که میگیم قادر علی کل شیء، تو ذهن ما اومده ما اثبات می‌کنیم، اگه تو خارج نیست. خب اگه چیزی تو ذهن تو قادر علی کل شیء نیست، چیزی که فقط تو ذهن تو قبول داریم اون مفهومی که در ذهن ماست، خود اون مفهوم قادر علی کل شیء نیست، ولی اون نشانگر قادر علی کل شیء. ما وقتی میگیم قادر علی کل شیء موجودون، قضیتون، بدیهیتون، اولیتون، عقلیتون، محضتون، ازلیتون، ابدیتون، سرمدی یعنی همیشه درسته. اینا صحیحتون، صادقتون، صحیحه، صادقه، حقیقی است. این جمله همیشه درسته، همیشه خواهد درست بود، همیشه. اینا رو میگه تو ذهنم قادر علی کل، تو ذهنت باشه، تو خارج نباشه و فقط قادر علی کل شیء نیست. پس کشی داریم میگه قادر علی کل شیء. قادر علی کل شیء وقتی چیزی هم قادر علی کل شیء نباشه، میشه در بعضی زمان‌ها وجود داشته باشه، میشه در بعضی زمان نفی وجود کرده. مثلا من الان قادر علی کل شیء نیستم، من بعضی چیزا قادرم، مثلا بودن الان هستم. خب چون قادر علی کل شیء نیستم، میگم آقا 100 سال پیش من موجود نبودم، ابی نداره. پس چون قادر علی کل شیء نیستم، تو اون زمان نبودم، چون اصلا نبودم، چون قادرم نبودم. ولی الان ولی مفهوم یه چیز جالبی است که انسان بهش دقت کنه. همش میرن دنبال این قضایای وجود و این چیزا. حالا ما اونا رو بررسی میکنیم در رساله‌های بعد، انشالله روشن میشه. اجمال قضیه قادر علی کل شیء قضیتون بدیهیتون حالا این رو ما میگیم الله موجودون، اینا قضیه اولیه بدیهیه. چون الله یعنی چی؟ یعنی قادر علی کل شیء. موجودم که معلومه، اصلا که معلومه. تصور کن ما هو معنی الله یعنی قادر علی کل شیء موجود. خب نمیشه نفی وجود کرد خدا که در فارسی میگیم، الله که در عربی میگیم، حالا نمیدونم در زبان‌های دیگه اسمای دیگه شاید بذارن. الله یعنی قادر علی کل شیء. منظور ما قادر علی کل شیء تو کتاب‌های مذهبی همه تو قرآن، تو تمام کتاب‌های آسمان الله خیلی تعریف شدن، اینا رو تعریف نگن. خدا قادر علی کل شیء است، این قابل نفی نیست. هذه قضیتون اولیتون بدیهیتون عقلیتون محضه.
چرا بدیهی است؟ لا تحتاج الی تدلیل، هیچ دلیلی احتیاج نداره به این دلیل. چرا اولیه است؟ چون آقا ذهن انسان به محض این مفهوم موضوع محمول و مثلا دکمه رو میفهمه، حکم صحتش میکنه و نیاز به هیچ واسطه‌ای نداره. بعدی چون نیاز به هیچ قیاس و اینا نیاز نداره که برسی به قیاس اولیت، برای که نیاز به هیچ نوع واسطه‌ای نداره، حتی واسطه حسی هم نداره، واسطه حسیه ظاهری هم نداره، مثل چشم و گوش و نمیستش. خب ازلیت چرا؟ چون همیشه این نوع قضایا درستن، هیچ موقع غلط نیستن، همیشه هم درست خواهند بود. سرمدی یعنی همیشه ازلیت همیشه قبلا درست بوده، هیچ قضیه یعنی الله ازلیون یعنی جمله الله موجودون همیشه صحیح است، همیشه صحیح بوده، همیشه هم صحیح خواهد بود. ذاتی هم هست، یعنی ذات مفهوم الله یعنی قادر علی کل شیء، همین چیزی که در نظر میگیری معلوم میشه که الله تبارک و تعالی موجود بوده. این تا اینجای مطلب. اگر کسی بگوید مفهوم قادر علی کل شیء فقط یک مفهوم ذهنی است و در خارج وجود خارجی ندارد، باز همین گفتار نشانه آن است که گوینده آن از اساس درک نکرده است که قادر علی کل شیء به چه معنی است، زیرا آنچه فقط ذهنی و خیالی است قطعا قادر علی کل شیء نیست. استدلال: قضیه قادر علی کل شیء موجود است، قضیه است که عقل پس از درک نهاد و گزاره آن، یعنی مبتدا و خبر آن، یعنی موضوع و محمول آن، حکم به صحت آن می‌کند و برای حکم بر صحت نمودن آن هیچ نیازی به هیچ استدلالی ندارد. هر قضیه‌ای که عقل پس از درک نهاد و گزاره آن، پس از درک موضوع محمول آن، حکم به صحت آن بکند و برای حکم به صحت نمودن آن هیچ نیازی به هیچ استدلالی و هیچ واسطه‌ای نداشته باشد، قضیه‌ای بدیهی و ضروری و از اولیات است و عقلی هم هست و محض هم هست و ازلی هم هست و ذاتی هم هست. حالا در استدلال‌های بعدی اونا رو می‌پردازیم و همیشه درسته، صحیح است، قطعی است، یقینی است. اصلا این از یقین اصلا همه چی از اینجا بلند میشه. نتیجه قضیه قادر علی کل شیء موجود است، قضیه‌تون بدیهیتون ضروریتون اولیه. ضروری و بدیهی یکیه، یعنی لا تحتاج الی استدلال. اگر کسی بگوید قادر علی کل شیء معدوم است، قطعا به بداهتا ضرورتا جمله‌ای باطل گفته، زیرا آنچه معدوم است بی تردید قادر علی کل شیء نامیده نمی شود و آنچه قادر علی کل شیء است نیز معدوم نامیده نمی شود یا یک امر ذهنی و خیالی نامیده نمی شود. اساسا مفهوم قادر علی کل شیء مفهومی است که به ذاته، یعنی همین این مفهومش قادر علی کل شیء، خود همین مفهوم قادر علی کل شیء به اعلی صوت خود و به زبان حال فریاد میزند که معدوم پذیر نیست و فقط موجود است. و اگر کسی بگوید قادر علی کل شیء موجود نیست یا بگوید قادر علی کل شیء فقط یک مفهوم و موجود ذهنی است و واقعا وجود ندارد، بی تردید یا اساسا عقل ندارد یا عقل او درک نمی کند که قادر علی کل شیء به چه معنی می باشد. و چون مراد از لفظ الله همین قادر علی کل شیء می باشد، پس می توان گفت الله یعنی قادر علی کل شیء موجود است، یک قضیه بدیهیه ضروریه اولیه است که هیچ نیازی به هیچ استدلالی ندارد. این تا صفحه 5 خوندیم، یه شرح هم دادیم. انشالله از صفحه 5 به بعد باز میخونیم. این کتابی است تقریبا من 300-400 صفحه نوشتم در باب صفات خدا و این روشن میشه که آقا اصلا ما برنامه اینه که در مورد خدا میتونیم از قرآن شروع کنیم بپرسیم. خلاصه این که اگر قرآن بپرسی آقا چرا خدا وجود دارد، الله موجود است، چرا این جمله صحیح است، خدا اومد این جمله بدیهی اولیه عقلیه محض است، آیا در این هم میشه شک کرد؟ منظور از قادر، منظور از الله قادر علی کل شیء، قادر علی کل شیء جای الله بذار. میگه آقا افی الله شک، آیا در وجود خدا شکی است؟ آیا در کمالات خدا شکی است؟ آیا در قدرت مطلقه خدا شکی است؟ آیا در علم قدرت وجود علم قدرت مطلقه شکی است؟ وقتی اینا رو سوال میکنیم به این صورت افی الله اطلاق داره یعنی افی الله افی وجود الله، افی صفات الله، افی علم الله، افی وجود الله، افی قدرت الله، افی حیات الله، که ما حالا شرح میدیم، توضیح میدیم که ببینیم ما برای اینکه بتونیم استدلال کنیم وجود خدا رو هیچ نیازی به هیچ چیزی نداریم. ان شاء الله. قول الهی. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.